یکی از مصادیق قوت رو امروز دنیای اسلام داره مشاهده میکنه و اون راهنمایی اربعینه. و اعدوا لهم ما استطعتم من قوة. راهنمایی اربعین قوت اسلامه، قوت حقیقته، قوت جبهه مقاومت اسلامی است که اینجور اجتماع عظیم میلیونی راه میافتند به سمت کربلا، به سمت حسین، به سمت قله و اوج افتخار فداکاری و شهادت که همه آزادگان عالم باید از او درس بگیرند.